افراد اگر یا پیروکار اگر مخلص باشه، اگر مطیع لیدر خوب باشه، اگر مطیع رهبر خوب باشه، ای امو تحریک از او اثر بخش میشه، تحریک از او اثرات خو نشون میده، تحریک از او تاثیرات خو نشون میده، تحریک از او د منزل و مقصود خو کست نزدیک میشه. معنی د سرزمین کربلا ابا عبدالله علیه السلام که معاویه را و بنی امیه را و یزید و یزیدیه را رسوا کرد و برای از او قیام کی هدف قیام کرده بود، د زو مقصد خو رسید، تنها نرسید، از طریق امزی یار و یاوران خو رسید و اهل و عیال خو رسید که بسیار اینها خصوصیت بارز و خصوصیت روشنی از اصحاب شی و یاران با وفای شی بود که اینها مطیع رهبر خو بودن، مطیع بدون قید و شرط گفت تو رهبر از ما هستی، تو راهنمای از ما هستی. در حقیقت اگر یک لیدر قدرت داشته باشه، در حقیقت یک لیدر اگر طاقت داشته باشه، در حقیقت اگر یک لیدر صاحب بصیرت باشه، اگر افراد همراهش نبود دیگه او صاحب بصیرت بود و از لیدر دیگه کار نمایه. باید افراد باید باشه همراهش. برای یک بحرانی که تبدیل کنی به کرایسیس، که تبدیل کنی به یک اپورتونیتی و یک مواقع خوب، اونجا افراد و لیدر لازم و ملزوم یک دیگه خواسته. انسان زندگیشی بغیر نفس کست تنفس و بغیر هوا و اکسیژن بی‌معنیه، ممره انسان. لیدر هم کست امی درسته زنی من اگر افراد نبود لیدر کست پیش نموره. مومن تاریخ میگرنیم اهل بیت علیهم السلام صاحب بصیرت بودن، نافذ البصیرت بودن، عقل مطلق بودن، عقل کل بودن اینها، لیکن افرادها اینها را مخلص افرادها نصیبش نشد. تب جا که انسان میگرنه که اینها در کجا مبتلا شدن و مردم او استفاده هایی که از اهل بیت مشد و مردم نتنیست، جامعه نتنیست، دنیا نتنیست. لذا این نکته بسیار ضروریه. لذا اولین شرطی که افرادها که لیدر خود میتونه برای اهدافش کمک کنه او است زنی من که اطاعت بی قید و شرط. بزرگترین رهبرها، بزرگترین لیدرها در دنیا در تمام طایفه ها و مکتب ها اگر تو کنی اگر پیروی مطیع کسی نباشه او پیش نموره. حتی معاویه شما تو که معاویه اگر در جاهایی که رسید علاوه از اینکه بعضی طمع و لالچ و پیسه داد، لیکن بسیاری از افرادهای معاویه لعنت الله علیه و امی شمر لعنت الله علیه و امی یزید لعنت الله علیه اینها افرادهایش بودن که مطیع بودن. اینها افرادهایی بودن که مطیع بودن. اگر افراد مطیع بود محکوم به شکست است و لیدر تحریکش محکوم به شکست است، نهضتش محکوم به شکست است. لیکن ابو عبدالله علیه السلام را ایتر افراد ملاو نشد. افرادی که ملاو شد که مخلص بودن، افرادی که ملاو شدن که استقامت داشتن، ثابت قدم کسته بودن. و تاریخ از زنی من نشون میده که افرادهایی که گروه ها و تحریک ها و نهضت هایی که حتی تعداد چی کم بودن، که لیدر خوب بودن، برنامه داشتن، پروگرام داشتن، تعداد چی بسیار کم بودن، اینها بر یک کثیر تعداد کسته غلبه کرد. مانند رسول خدا که در اوایل تعداد ازی کم بود ازی بزرگوار، لیکن افرادهای مخلص داشت. در جنگ بدر توقمونی افراد بسیار کم بود، چندین هزارها فوج در مقابل از این مسلمان های اولیه قرار داشتند، لیکن اینها اخلاص داشتن، اینها مخلص بودن، اینها با ایمان بودن، اینها مطیع رسول خدا بود، مطیع پیامبر بود. در جنگ بدر اینا کامیاب میشه. قرآن هم میره میگه کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیره باذن الله. واقعا گروه های بسیار قلیلی بر گروه های کثیر، فوج کثیری که غلبه کرده. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه اینا ایمان داشتن، به خاطر از اینکه اینها مطیع محض رهبر الهی خو کسته بودن. از نانی من سروران عزیز اینها کامیاب شدن. و در سرزمین کربلا مو این چیز را کسته توق منیم که حضرت عباس علیه السلام توق منی، حبیب ابن مظاهر توق منیم، دیگه بزرگواران توق منی. اینها مطیع بودن، از نانی من مطیع محض بودن، اینها اصحاب مطیع بودن. اینا چون چرا در مقابل امام خونه میکردن که امام تو چری ترمونی چرو ترمونی، در حالی که یکی از بسیاری شیعیان در زمان امام حسن علیه السلام ما بارها خدمت عزیزان گفتم اینا شیعه بودن. اینها ماین وقتی که
حضرت امام حسن صلح منکد معاویه اینها معاویه حضرت امام حسن میگه یا مذل المؤمنین، کسی که تو کده صلح مؤمنین ذلیل کدی. امام حسن رسندن مجبور کردن که صلح کنن، از بعد ما میگه امام حسن میگه تو مذل المؤمنین است، تو مؤمنین ذلیل کدی، تو رسوا کدی. اعترافات هم هست.